جنگ برای دموکراسی، احمد مسعود، نقطه آغاز تاریخ طلایی افغانستان. در حالی که جنگ همه آرزو و دار و ندار مردمان این کشور را از آنان گرفته بود و دیگر امید برای بقای نظام افغانستان پس از خروج نیروهای خارجی از این کشور وجود نداشت، مرد جوانی به پا برخاست و برای آزادی کشورش فریاد بلند کرد. احمد مسعود، فرزند قهرمان ملی کشور شهید احمد شاه مسعود که از دیر زمان نظاره‌گر فراز و فرودهای سیاسی بود و چند سالی را برای سبک و سنگین کردن سیاستگران کشور سپری کرده بود، در کنار هوادارانش ظهور کرد و با یک صدا از آنان خواست تا برای مقاومت دوم در برابر طالبان و حامیان پنجابیشان جنگ افزار بردارند و برای دفاع از جغرافیای خود کمر همت بسته کنند. این فراخوان احمد مسعود سبب شد تا همراهان و یاران پدرش نیز در محوریت او جمع شوند و فریاد برآورند که در کنار عامر جوان و یگانه یادگار قهرمان ملی کشور ایستاده هستند و از تمامیت ارضی این کشور دفاع خواهند کرد. ظاهراً این اقدام احمد مسعود به مزاج حکومت خوش نخورد و تلاش‌های زیاد شد تا جلو حرکت‌های مردمی عامر جوان گرفته شود. اما همزمان با تسریع خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان و گسترش حمله‌های تهاجمی طالبان بر دست کم 21 ولایت کشور، حکومت رئیس جمهور غنی اکنون ناگزیر شده است تا با فراخوان چهره‌های جهادی افغانستان و همچنان عامر جوان لبیک بگویند. آرزومندیم که این ویدیو را تا پایان دنبال کنید. برای پشتیبانی از فعالیت‌های ما لطفاً با این کانال بپیوندید. سابسکرایب کنید و زنگوله را فشار دهید. برای شریک سازی این معلومات با شهروندان کشور لطفاً شریک سازی این ویدیو را از یاد نبرید و دیدگاهتان را برای ما در کامنت بنویسید. لایک این ویدیو فراموشتان نشود. در حالی که افغانستان بدترین بحران را پشت سر می‌گذارد و وضعیت امنیتی شکننده را تجربه می‌کند، اما در تازه ترین مورد روی کار شدن احمد مسعود پسر فرمانده جهاد و مقاومت مردم افغانستان شهید احمد شاه مسعود اکنون به دلها چنگ زده است و سنگرها نسبت به هر زمان دیگر برای دفاع از حریم افغانستان و جغرافیای این کشور مستحکمتر شده است. در تازه ترین مورد نورالله ولیزاده نوشته را پیرامون روی کار شدن احمد مسعود نوشته که ما آن را به ویدیو مبدل ساختیم. این نوشته آقای ولیزاده در صفحه فیسبوک اسلام الدین فایز از همکاران رسانه‌ای ما به نشر رسیده بود. نورالله ولیزاده در صفحه فیسبوکش چنین نگاشته است: در میان انبوهی از درد و رنج و کسالت و ناامیدی برخاسته از جنگ، اعلام جنگ برای دموکراسی از سوی احمد مسعود یک خبر بی نهایت مسرت بخش است. شاید مسرت ناشی از شنیدن خبر جنگ متناقض به نظر برسد، اما هرگاه به تاریخ افغانستان و به جنگ‌های پی در پی در این کشور نگاه کنید، قابل درک خواهد شد که مسرت مضمر در این خبر به خاطر چیست. جنگ برای دموکراسی در واقع نقطه آغاز تاریخ طلایی افغانستان است، هرچند برهه‌های مختلفی از تاریخ معاصر افغانستان را به عنوان تاریخ زرین نامگذاری می‌کنند، اما اعتقاد من در این است که افغانستان تاریخ زرین یا همان تاریخ طلایی نداشته است. دلیل این امر این است که تاریخ معاصر افغانستان پر از جنگ است، اما هیچ جنگی در این تاریخ برای دموکراسی، برای آزادی، برای مدنیت، برای ترقی، برای انسانیت، برای ارزش‌های مدنی و معقول صورت نگرفته است. قصد آن را ندارم که تمام جنگ‌های گذشته را ارزش زدایی کنم. جنگ با وجود شر بودنش رگه‌هایی از خیر و خوبی در خود نهفته دارد، اما تنها جنگ برای آزادی و مدنیت است که ارزشمند و هدفمند و متعالی است. دموکراسی به اعتقاد من تمام مزایا و ارزش‌های زندگی آزاد و مترقی را در خود نهفته دارد و جنگ برای دموکراسی جنگ برای همه چیزهای خوب است. حتی میتوان گفت که هر جنگی که برای آزادی و دموکراسی نبوده باشد باطل است. در جنگ‌های گذشته، به ویژه در جنگ مردم افغانستان با انگلیس‌ها و سپس جنگ مردم افغانستان با شوروی‌ها و حتی جنگ در برابر آمریکایی‌ها،
ممکن در نزد برخی ها هسته مرکزی انگیزه جنگ آزادی و ترقی کشور بوده باشد، اما هیچگاه رهبران جنگ جرأت آن را نکردند که اعلام کنند جنگشان برای دموکراسی است. ترس از اعلام انگیزه اصلی جنگ بیشتر از تفکر دینی حاکم ریشه می‌گرفت. در تفکر دینی حاکم دموکراسی یک پدیده بیگانه و حتی کفری پنداشته می شود و از همین رو رهبران جنگ حاضر نبودند که خطر بالقوه متهم شدن به بیدینی و الحاد را برای اعلام انگیزه اصلی جنگ به جان بخرند. از این نظرگاه شهامت احمد مسعود ستودنی است. او اولین کسی است که از سکان رهبری و فرماندهی یک نیروی جنگ در حال ظهور به صراحت اعلام می کند که برای دموکراسی جنگ می کند. برای همین است که می توان گفت که احمد مسعود آغازگر تاریخ طلایی افغانستان است. تاریخ طلایی به اعتقاد من یعنی تاریخی که انسان برای آزادی و برای خودش بجنگد. این جنگ نه شکست دارد، نه پشیمانی دارد و نه شرمندگی. با افتخارترین جنگ در تاریخ بشریت، جنگ برای آزادی و خود ارادیت است. فرجامین جنگ تاریخ شکوهمندی را برای ملت افغانستان رقم خواهد زد. به تردید یکی از عمده‌ترین نتایج مقاومت احمد شاه مسعود قهرمان ملی کشور در برابر لشکر طالبان و تروریسم بین المللی به وجود آمدن یک نظام دموکراتیک بود. اما می‌دانیم که این نتیجه با تمام بزرگی و یگانگیش نتیجه ضمنی مقاومت دنباله جهاد همان جنگ بود که مسعود بزرگ و هم رزمانش با انگیزه دینی وارد آن شده بودند. مسعود بزرگ می‌دانست که مقاومتش در واقع جنگ برای آزادی و دموکراسی است، اما این را اظهار نمی‌کرد چون می‌دانست که بسیاری از همرزمانش از این گفتار ناراحت خواهند شد، چون آنان فکر می‌کردند که جنگشان برای خداست نه برای دموکراسی. در شرایط فعلی که به نظر می‌رسد تمامی کشورهای جهان به نحو تسلیم ایده سپردن قدرت به طالبان شده و نیروهای داخلی نیز به دلایل زیاد مات و مبهوت سرعت تحولات سیاسی و نظامی شده و قادر به اتخاذ یک موضع مستحکم در برابر موج طالبانی شدن نیستند، قامت راست و استوار احمد مسعود و اعلام صریح جنگ برای دموکراسی سرنوشت ساز، تاریخ ساز، امیدبخش و التیام بخش افسردگی شدید نیروهای مترقی و متنفر از رادیکالیسم ابزار شده در دست قدرت‌های بیرحم و حریص است. شاید در بدایت امر یک تعداد از نیروهای همرزم احمد مسعود که به اعتبار قهرمان ملی در کنار او ایستادند اما انگیزه جنگشان دینی و جهادی است، یک مقدار دلخور و ناخوش شوند که چرا این سردار جوان مقاومت و فرزند یگانه قهرمان ملی از جنگ برای دموکراسی سخن میگوید. اما آنان با کمی تعمق در خواهند یافت که مسعود جوان بدعت سیه را اساس نگذاشته، بلکه با شهامت و شجاعت بی‌نظیری که خاصه اوست در واقع غبار جهل و تزویر و ترس را از روی انگیزه اصلی جنگ زدوده است. در واقع دور کردن پرده ابهام از روی جنگ تاریخی ترین اقدامی است که تاکنون در حوزه جنگ در افغانستان اتفاق افتاده است. پس از این دموکراسی دیگر آن کودک نالان و نحیف نیست که در میان دیوهای مست قبیله‌گرایی و دینگرایی دگماتیک در وحشتکده افغانستان سرگردان و غریب باشد و کسی از ترس ملا و خان قبیله جرأت گرفتن نامش را نداشته باشد. حالا دموکراسی یک نیروی مدافع بومی و صادق را در کنارش دارد که برایش میرزمد و این رزم انسانی ترین و حقیقی ترین رزم است که نتایج میمون برای آینده این کشور و ملت برمغان خواهد آورد. حالا بر تمام نیروهای مترقی و متمدن و آزادیخواه افغانستان است که شک و تردید برخاسته از هر چیزی در گذشته را کنار گذاشته و جنگ تازه آغاز شده احمد مسعود را حمایت کنند تا افغانستان دیگر به کام تحجر نرود و کشورهای متمدن دنیا نیز درک کنند که این ملت سزاوار آزادی و عزتمندی است چون برای آن می جنگند. هرچند امرالله صالح معاون نخست رئیس جمهور غنی یکی از مخالفان سرسخت مسلح سازی در شمال و به ویژه در پنجشیر به حساب می آمد، اما ظاهراً دیدگاه معاون رئیس جمهور تغییر 180 درجه‌ای داشته است. او در صفحه راهنمای خود پیرامون بحث و تبادل نظر با احمد مسعود چنین نگاشته بود: دیدار با محتوا و عمیق با برادر گرامیم احمد مسعود داشتم. دیدگاه ایشان بسیار صراحت و وضاحت دارد.
که در وضعیت کنونی باید حمایت بی‌دریغ از نیروهای دفاعی و امنیتی کشور صورت گیرد. در ارتباط به شیوه جلب و جذب جوانان، بسیج مرد و طریق حمایت از نیروهای قهرمان ما در برابر تهاجم طالب نیز مفید و سازنده بود. احمد مسعود نیز پیرامون گفتگوهایش با امرالله صالح معاون نخست رئیس جمهور غنی نگاشته بود. شب 11 سرطان 14 دیدار مفصل با محترم امرالله صالح معاون اول ریاست جمهوری افغانستان داشتم. در این نشست روی وضعیت جاری تبادل نظر نمودیم. بسیج مردم در حمایت از نیروهای دفاعی و امنیتی کشور، استقرار وضعیت و عقب زدن تهاجم طالبان محور اصلی گفتگوی ما بود. در راستای اهداف یاد شده هماهنگی بیشتر خواهیم داشت. احمد مسعود، زاده 10 جون 1989، 3 جوزای سال 1368 هجری شمسی در روستای جنگلک مرکز ولایت پنجشیر زاده شد. کاکا تاج‌الدین پدر بزرگ مادری احمد مسعود میگوید که او در تخار به دنیا آمده است و دست کم 1 سال پس از تولدش خبر زاده شدن احمد مسعود همگانی شد. او فرزند احمد شاه مسعود، قهرمان ملی افغانستان است. مسعود در نوامبر سال 2016 میلادی من حیث مسئول عمومی بنیاد مسعود منصوب شد و در 5 دسامبر سال 2019 میلادی به عنوان جانشین پدر خود در زادگاهش پنجشیر معرفی شد. احمد مسعود پس از اتمام تحصیلات متوسطه در ایران برای ادامه تحصیل به انگلستان رفت و در آنجا در بخش روابط بین الملل کارشناسی ارشدش را به دست آورد. او 1 سال را در یک دوره نظامی در اکادمی نظامی سلطنتی سندهارست نیز گذراند. در سال 2012 وی 2 دوره کارشناسی ارشد مطالعات جنگ در کالج کینگز لندن شروع کرد و در آنجا کارشناسی ارشد خود را در رشته سیاست بین الملل کسب کرد. احمد مسعود در حال حاضر متأهل است و با دختر کاکایش ازدواج کرده است. بیشتر چهره‌های پیشین جهادی که در کنار پدرش بودند اکنون در کنار احمد مسعود قرار دارند و محوریت جدیدی را زیر نام مقاومت ملی دوم راه اندازی کرده است. در حال حاضر احمد مسعود که لقب آمر جوان را از سوی حامیان پدرش دریافت کرده مصروف بسیج مردمی در شمال کشور و ویژه ولایت پنجشیر به ضد گروه طالبان است. او پیش از این گفته بود که این حرکت را به خاطر دفاع از افغانستان و مردم سالاری راه اندازی کرده است و تلاش خواهد کرد تا رهرو خط فکری پدرش باشد. آرزومندیم که این ویدیو را تا پایان دنبال کرده باشید. برای پشتیبانی از فعالیت‌های ما لطفاً به این کانال بپیوندید، سابسکرایب کنید و زنگوله را فشار دهید. برای شریک سازی این معلومات با شهروندان کشور لطفاً شریک سازی این ویدیو را از یاد نبرید و دیدگاهتان را برای ما در کامنت بنویسید. لایک این ویدیو فراموشتان نشود.